نزدیکی آنم اعضای تروریستی، اکستریمیستی، گروه 24 دیگر گروه تروریستی را ما مورد پرسش قرار میدهیم. راننده چگونه گریخت؟ عامل صدمه مرگبار در خیابان مرکزی دوشنبه هنوز پیدا نشده است. فرزند من صوت فرزند جوای بود. فرزند روداش برابر. وقتی سرش برابر. فرزند دیوای باندنم. کالی من گرد بگیرن. و روسیه میگوید قانون نوی که دونالد ترامپ درباره افزایش تحریمات به ضد مسکو امضا کرد امیدها برای بهبود روابط با آمریکا را از بین برد. دادستان کل تاجیکستان تحت فشار قرار داشتن خانواده اعضای حزب در کشور ممنوع نهضت اسلامی و گروه 24 را رد کرد. یوسف رحمان از ضمن نشست خبری گفت اعضای خانواده مخالفین در رابطه با پرونده نزدیکانشان بازپرسی میشوند و خلاص. اعضای فراری حزب ممنوع نهضت اسلامی آخر ماه ایول گفتند که مقامات انتظامی پیوندان آنها را اذیت میکنند. مردان محمد هم در نشست خبری دادستان کل بود. دادستان کل تاجیکستان روز 3 آگوست در پاسخ به سوال خبرنگاران گفت اعضای خانواده مخالفین در رابطه با پرونده نزدیکانشان بازپرسی شده اما هیچ وقت تحت فشار قرار ندارند. این خیلی گپ نیست، یگان خیلی فشاری با اعضایان اویلای آنها نیست. دیگر طرف مسئله که ما هر یک در دایره پرونده جنایتی خب شخصانی نزدیک خشتباری نزدیکی آنم اعضای تروریستی، اکستریمیستی، گروه 24 دیگر گروه تروریستی را ما مورد پرسش قرار میدهیم. یگان فشار نیست. قبل از این مقامات وزارت امور داخلی تاجیکستان نیز همه گونه فشار بالای مخالفان را رد کرده بودند. آنها نیز گفتند که نزدیکان مخالفان بیشتر به پرسش دعوت می شوند. سازمان دیدبان حقوق بشر یا Human Rights Watch و کمیته نروژی هلسینکی هم به دنبال از تهدید و بازجویی های نزدیک 10 نفر از مخالفان حکومت تاجیکستان از طرف مقامات نگرانی کردند. در اظهارات مشترک این دو سازمان که روز 18 ایول منتشر شد گفته میشد این کار در آستانه همایش دورتموند آلمان و بعد آن صورت گرفته است. دادستان کل تاجیکستان همچنین در نشست خبری گفت آنهایی که از صف گروه‌های تروریستی به وطن برمیگردند عفو نشده بلکه موافق قانون به جوابگری کشیده خواهند شد. اونا پیش از اونی که میرفت روان با سیریا و عراق باید فکر کنند که رفتن با جنگ در دیگر دولت‌ها اشتراک کردن در محاربه‌های جنگی این غیر قانونی است، جنایت است. من گفتم استثنا زنان و کودکان نسبت به تروریست یگان بخشش نیست. دادستان کل کشور همچنین افزود در نیم سال حدود 500 پرونده جنایی در ساحه زمین ترتیب داده شده است که بیش از 2200 نفر به جوابگری انتظامی و مأموری کشیده شدند. طبق اطلاع رسمی از همه بیشتر در ناحیه رودکی مقامات محلی به خرید فروش و تقسیم غیر قانونی زمین مشغول بودند. ما زیاده از 4 میلیون سومونی ضرری رسانیده شده آشکار نمودیم. این ضرری که طریق پورا گرفته زمین ها رو فروختن شخصان منصبدار در ناحیه رودکی همه اینو با جوابگری جنایتی کشیده شدن. از روی اطلاع دادستان کل تاجیکستان در 7 ماه سال جاری در جمهوری بیش از 12600 جنایت به قید گرفته شده است که بیش از 4000 را کارمندان دادستانی آشکار کرده اند. رو می‌آوریم به موضوعات دیگر. حکومت روسیه امضای قانون نوی در آمریکا را تنقید کرد که بیشتر کردن تحریمات اقتصادی به ضد مسکو را در نظر دارد. قانون قبول کرده وکیلان آمریکایی را رئیس جمهور دونالد ترامپ روز 2 آگوست امضا کرد. هرچند طرفدار قبول آن نبود. سجیده میرزا گزارش می‌دهد. رئیس جمهوری آمریکا دونالد ترامپ روز گذشته قانون تحریم‌های نو علیه روسیه، ایران و کره شمالی را امضا کرد. این قانون که کنگره امریکا آن را یکدلانه تصویب کرده است، افزایش محدودیت‌ها در عرصه نظامی و کاهش سرمایه‌گذاری به طرح‌های نفت و گاز روسیه را پیش بینی می‌کند. با این قانون کنگره همچنین پرزیدنت ترامپ را محدود کرد که اکنون نمی‌تواند تحریم‌ها را به اجازه قانونگذارها لغو کند. قانون تحریم در پاسخ به دخالت احتمالی روسیه به انتخابات ریاست جمهوری آمریکا در سال 2016 و اشغال کریم از جانب مسکو قبول و اکنون شدیدتر شد.
دونالد ترامپ که در پی رشد رابطه امریکا با روسیه است از حق ویتو استفاده نبرد، هرچند به گفته ریکس تیلرسون کاتب دولتی امریکا رئیس جمهور تحریمات نو بر ضد روسیه را بیجا می‌شمارد. کرملین به تحریم‌های نو دفعتاً عکس العمل نشان داد. وزارت امور خارجه روسیه از 60% دیپلمات‌های آمریکایی خواست کشور را ترک کنند و همچنین سفارت آمریکا را از یک انبار و استراحتگاه در حاشیه مسکو محروم کرد. بعد امضای قانون دیمیتری مدویدف نخست وزیر روسیه روز 3 اوگوست در فیسبوک نوشت که تحریم‌های نوی آمریکا امید مسکو را برای بهبود روابط با حکومت فعلی آمریکا از بین برد. شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. یک صدمه مرگباری چند روز پیش در خیابان مرکزی شهر دوشنبه سوال برانگیز باقی میماند. نزدیکان یک از قربانی‌های این صدمه شکایت دارند که تا به حال راننده گناهکار پیدا نشده است و رقم ماشینش نیز پنهان است. این هم در حالی است که راه مرکزی از سوی ناظران راه و دوربین‌های شهر به خطر نظارت می‌شوند. گزارش همکارانمان را تماشا می‌کنیم. با گذشت 3 روز از صدمه مرگبار در محله وطن‌اساس شهر دوشنبه که باعث به هلاکت 2 نفر از جمله یک کارمند وزارت دفاع شد، مقامات نام راننده و جزئیات صدمه را آشکار نکردند. در این حادثه 2 نفر دیگر جراحت برداشته در قریه بالا بستری‌اند. فرزند من ساخت فرزند جوای بود. فرزند روداش برآمد. وقتی سرش برآمد. فرزند دیوای باندنم کالی من گیر بگیرن. من آرد بکران. این نیست. حاجی نیاز جباروف ساکن دشت میرانی ناحیه ورزاب است که در این صدمه پسرش قربان علی جباروف را از دست داده است. او میگوید با وجود حضور ناظران را در محل حادثه و دوربین های شهر به خطر راننده را نیافتند یا اینکه پنهان می‌دارند. در اونجا ارگان بود. پلیس بود. چون آمد تشین؟ آواری برای چی گریخت؟ توای آمدن شوفر ماست بود. شور بود. نمره گریخت. قربان علی جباروف متخصص پیشبری وزارت دفاع بوده 35 سال داشت. او بعد از خود 4 فرزند نابالغ را گذاشت. شما نگاه کنید 4 فرزند در اینجا شده. در نگاه کن. من اینو چیکار میکنم؟ او دیدی رو دکلی بلای. بعد میدو دکلی بلای. مقامات رسمی درباره این حادثه یک خبر کوتاه نشر کرده فقط گفته صدمه روز 3 ایول رخ داده باعث به مرگ 2 پیاده گرد شد، ولی از کسی نام گرفته نشده است. در جای حادثه هنوز آثار صدمه به نظر می رسد. برخی از شاهدان حادثه گفتند که راننده مرسدس بنز واقعاً با سرعت خیلی بالا آمده به چند نفر و یک ماشین آپل برخورده است. محمد ناظم فروشنده نقطه غذای سری راهی در محله وطن‌اساس پایتخت گفت در این حادثه همراه فیروز نام راننده ماشین آپل شدیداً زخمی شد و حالا در بیمارستان قریه بالا طبابت می‌گیرد. تا این دم تلاش ما برای پیدا کردن معلومات بیشتر درباره عامل صدمه مرگبار در محله وطن‌اساس شهر دوشنبه و صحبت با پیوندانش بی‌نتیجه بود. مقامات بازرسی دولتی اتومبیلی جمهوری و مقامات امور داخلی ناحیه اسماعیلی سامانی پایتخت درباره این صدمه مرگبار تفصیلات بیشتر ندادند و از شرح این حادثه خودداری میکنند. برنامه را ادامه می‌دهیم. روز گذشته بمبگذاری مرگطلب در نزدیکی کاروان ماشین‌های نیروهای ائتلاف بین‌المللی در افغانستان حمله انتحاری انجام داد. مسئولین نیروهای ناتو میگویند در نتیجه ترکیش شدید تعدادی از سربازان آسیب دیدند. عبدالله شرف جزئیات دارد.
در افغانستان یک مرطلب کاروان ماشین‌های نظامی خارجیان را در نزدیکی فرودگاه قندهار هدف قرار داد و 2 سرباز آمریکایی را کشت. به گفته مقامات این مرطلب ماشین بمب گذاری شده را در نزد ماشین‌های زیرپوش نیروهای بین‌المللی با رهبری ناتو ترکاند. من در نزدیکی ها کار میکردم و گذشتن کاروان ماشین های خارجی را دیدم. به ناگاه ترکش سخت به عمل آمد. همه جا را دود و آتش فرا گرفت. دیدم که تانک میسوخت. طالبان مسئولیت بمبگذاری را بر عهده گرفتند. پایگاه نظامی نیروهای بین‌المللی در فرودگاه قندهار جایگیر است. عین زمان 13000 نظامی از 39 کشور جهان در افغانستان قرار دارند و به سربازان افغان در مبارزه با گروه‌های جنگجو از جمله طالبان کمک می‌کنند. برمیگردیم به تاجیکستان. بازیچه‌ای را که حالا در عکس می‌بینید بازیچه عادی نیست، بلکه در داخلش هیروئین دارد. قاچاقبران مواد مخدر برای انتقال مواد نشه‌دار پیوسته واسطه‌های نو را اختراع می‌کنند. مقامات در نوبت خود باور می‌کنند که در امر جلوگیری از قاچاق مواد مخدر کم نمی‌آیند. نشأت جلابان برای انتقال مواد مخدر در سالهای اخیر از راه و اصول‌های به گفته مقامات زمانوی استفاده می‌کنند. از جمله آشکار شده است که داخل قسم‌های کامپیوتر، رادیو و بازیچه‌های کودکانه را همچون مخفیگاه استفاده می‌برند. اصول‌های نو مثلا استفاده اسباب‌های کامپیوتری، اینا در داخل جیگیده، در داخل کتاب‌ها، در داخل ماگنیتوفون. با گفته مقامات در نیم سال اخیر نشأت جلابان با استفاده از مخفیگاه‌های ناعیان کوشش می‌کردند مقدار کمی مواد مخدر را انتقال دهند. اون آدمانی که همین مواد نشه‌آور را قاچاق انتقال میدن، اونها فکر میکنن که هر روز یک اصول‌های نو رو اختراع کردن میبرن. یک فکر میکنن که مقامات حفظ حقوق هم از اونها خفا نمیمونن. با وجود آنکه مقامات از پرزور کردن نظارت گردش مواد نشأه‌دار خبر میدهند، در 6 ماه امسال نظر به سال گذشته شمار انتقال دهندگان آن افزوده است. در 6 ماه سال روان ساختارهای مقامات حفظ حقوق 2 تن و 365 کیلو مواد نشأه‌دار را مصادره کردند که نسبت سال گذشته 100 کیلو زیاد است. 2017 مسئولان آژانسی نظارت مواد نشأه‌دار میگویند زیاد آشکار شدن نشأت جلابان نتیجه اصول‌های نوی مبارزه ضد معاملات غیرقانونی مواد مخدر است. در یک سال اخیر وضع ناآرامی شمال افغانستان نظارت مرز مشکل شده است. کارشناسان میگویند یک سبب زیاد شدن انتقال مواد مخدر چه در مرز و چه در داخل کشور زیاد شدن نفوذ گروه‌های جنگجو در آن طرف مرز تاجیکستان است. مقامات افغان هم این ادعا را رد نمی‌کنند که در این اواخر فعال شدن گروه‌های افراطگرا نظارت از بالای استحصال مواد نشأه‌دار را مشکل کرده است. دهقانان در افغانستان عامل کشت کردن کوکنار را وضع دشوار زندگی می‌دانند. در این منطقه قندهار افغانستان از نبود شرایط تحصیل حتی نورسان هم به خانواده‌های خود در کشت و پرورش کوکنار کمک می‌کنند. ساکنان می‌گویند بعضا مقامات هم اجازت می‌دهد که آنها کوکنار کشت کنند. ما کوکنار کشت می‌کنیم. ما از مقامات کمک دریافت نکردیم. ما در عائله 20 نفریم. من باید آنها را خورانم. ما مردم کم‌بضاعتیم و در دهه مشکلی زیاد داریم. در دهه ما بیمارخانه یا نیروی برق نیست. طبق اطلاع وزارت تندرستی تا امروز در تاجیکستان 7102 نفر از جمله 183 زن نشأه من ثبت شده است که نسبت سال گذشته 80 نفر کمتر بوده است. و یک خبر ورزشی دلشاد نظرов قهرمانی بازی‌های تابستانه المپیک سال 2016 در مسابقه قهرمانی جهان اوید به ورزش سبک شرکت خواهد کرد. مسابقه از 4 تا 13 آگوست در لندن برگزار می شود. دلشاد نظرов در صحبت با رادیو آزادی گفت در ورزش پیشگویی کردن مشکل است اما امیدوار است که موفق می شود. در مسابقه قهرمانی جهان 2000 ورزشگر از 200 کشور مبارزه می برند. با نشر این خبر برنامه را انجام میدیم، اما در سامانه آزادی نقطه تیجه شما می توانید اخبار بیشتر از این رو پیدا کنید. تشکر برای همراهی و خدا نگهداری هر یک شما.